سلام خدمت هنرجویان گل. با آموزش آفتابگردان منجوقی و ترکیب جواهردوزی در خدمتتون هستم. امیدوارم سال خوبی داشته باشین، سال پر از خیر و برکت و خبرهای خوش. دوستان، این آموزش رایگانه و مخصوص کانال سوزن پیچه. امیدوارم از آموزش استفاده کنید. ببینید ابتدا سنگ تخت یا سنگی که حالا زیرش سنگ من الماس مانند بود، زیاد تخت نبود، اینو با چسب حرارتی روی یه تکه نمد سفید چسبوندم. وسایلی که لازمه فقط سنگ لازمه، نمد لازمه، نخ ابریشم شماره 2 معروف به نخ طاووس و منجوق شماره 11 ژاپن لازم دارم. ببینید سوزنمو نخ میکنم، گره میزنم از پشت کار و از لبه سنگم میارم بالا. من اینو بردارم، این چون روی کاغذ زوم میکنه. سوزنو میارم نخمو بالا، 2 منجوق برمیدارم. ببینید دقیقاً از کنار سنگ، ببینید منجوقو میبرید انتهای نخ که بدونید کجا منجوقتون قرار میگیره. ببینید اینطوری با دست نگه میدارم نخو، سوزنمو میبرم پشت کار. سعی کنید از منجوق ژاپن استفاده کنید، کارتون برای این مدل خیلی شیک‌تر میشه. اگرم نداشتید میتونید منجوق‌های چینی یک دست و منظم رو جدا کنید. ببینید سوزنو از بین 2 منجوق میارم بالا، سوزنو از منجوق آخر میبرم بیرون. این کار تا آخر رج اول تکرار میشه. دوباره 2 منجوق برمیدارم، میبرم انتهای نخ، میذارم کنار سنگم ببینم کجا میاد. کامل منجوق میکشم آخر نخ، میبرم سوزن پشت کار. دوباره سوزن از بین 2 منجوق آخر میارم بالا و سوزنمو از منجوق آخر میبرم بیرون. دوباره 2 منجوق. پس این کار رو تا آخر ادامه میدم تا ردیف اول بافتم ایجاد بشه. ببینید دوباره با دست نگه میدارم نخو، اینو میدم انتهای نخ و سوزنم میبرم پشت کار. پس این کار رو تا آخر انجام بدید تا من هم رج اول رو ببافم و برگردم. خب ببینید دوستان، ردیف اولم رو کاملا دوختم، حالا میخوام برم ردیف دوم. ببینید نخو از آخرین منجوقی که اومدم بالا، میبینید یه منجوق اومدم بالا. حالا ردیف دوم یکی در میون منجوق میندازیم. ببینید الان یه منجوق برمیدارم، ببینید از این منجوقی که نخ اومده بیرون، نه از منجوق این اول پیش رو، نه از منجوق دوم سوزنمو میارم بالا، میبرم داخل. ببینید به این شکل شد. یه خورده ببافید متوجه میشید. دوباره یه منجوق برمیدارم، از منجوق بعدی یعنی منجوق اولی که میبینم، نه از منجوق دوم سوزنمو میبرم داخل. این ردیف دوممون میشه. یه خورده شاید منجوقا بخوابه به سمت نمد، اشکال نداره، ردیف سومو که بدوزید درست میشه. دوباره یه منجوق برمیدارم، از منجوق اولی که میبینم، نه ببینید از منجوق اولی که میبینم، نه از منجوق دوم سوزنمو میبرم داخل و میام بیرون. ببینید اینجا دیگه راحت زوم شد. دوباره همینطور تا آخر ردیف. کمی هم نخو بکشید. دوباره یه منجوق، نه همینطور یکی در میون روی منجوق های ردیف اول منجوق میندازم. ببینید بافتم داره به این صورت در میاد. یه خورده شاید کار بخوابه، یعنی
منجوقاتون به سمت نمد اینطوری میخوابه، اشکال نداره. بعد که ببینید آخر ردیف نخو بکشم کاملا کارم مشخص میشه. پس من همین کار رو تا آخر ادامه میدم. یکی در میون منجوق میدوزم، برمیگردم. خب ببینید دوستان، بافتم و ادامه دادم. رج 2 3 4 5 دیگه همه تکرار همون رج 2 بود. یکی در میون همه رو ادامه دادم. این که شما بخواید چند رج ادامه بدین کاملا اختیاریه. من ادامه دادم تا این یک رج اومد روی بافتم رو گرفت. یک رج که روی بافت من گرفت، حالا سوزنمو که این بالای از لابلای این منجوق ها رد میکنم و میبرم پشت کار. این کار رو انجام دادین. بعد دور نمد رو با فاصله نیم سانت از منجوقی که بافتیم قیچی میکنیم که میخوایم دوردوزی با منجوق انجام بدیم. سعی کنید خیلی نزدیک نشید که اون نختون بریده بشه که رج اول رو بافتید. ببینید فقط در این حد. حالا شما فکر کنید من این نخ رو رد کردم، این نخ رو از بین منجوق ها رد میکنم و این پشت میارم و گره میزنم. ببینید زیاد دیگه الان نمد دیده نمیشه. حالا یک تکه نمد هم رنگ همین سفید میخوام بردارم و دوردوزی با منجوق براتون انجام بدم. چون منجوق من ریزه، یک کلیپ آماده از گوگل گرفتم، اونو خدمتتون ارسال میکنم. دور تا دور این کارو دوردوزی با منجوق انجام میدید تا ادامه بافت رو خدمتتون ارسال کنم. خب دوستان ببینید بافت دور سنگ رو انجام دادم. من یک رشته اینجا بافتم ببینم که این همه میخوام نخ و سوزن ازش رد کنم، از منجوق 11 رد میشه یا نه. دیدم بله رد میشه. حالا شما اینو اصلا در نظر نگیرید. میخوایم شروع کنیم به بافت. اولی نکته ای رو بگم خدمتتون، این آموزش مخصوص کانال سوزن پیچه و رایگان در این کانال آموزش ارسال شده. این کاغذ رو برمیدارم که زوم نکنه. ببینید نخم رو گره میزنم از پشت کار و از یه منجوق، از این منجوق بنفشم میارم بیرون. به این صورت ببینید میارمش بیرون. خب حالا میخوام با منجوق سفید، ببین اصل این بافت، این توی مدل ژورنالی که دیده بودم اصل بافت این با منجوق زرده و این فقط منجوق زرد روی نمد دوخته بود که دقیقا شکل گل آفتاب گردان بشه. ولی من اومدم یک طرح دیگه دادم و این سنگو چسبوندم، بافت دور سنگ انجام دادم. پس بعد این منجوقتون زرد باشه که آفتاب گردون دورش سفیده. ولی متاسفانه چون تو ایام قرنطینه هستیم من نتونستم منجوق تهیه کنم و جایگزین از منجوق بنفش استفاده کردم. ببینید سوزن از این قسمت از این منجوق آوردم بیرون. 2 تا منجوق سفید بر می دارم. ببینید از این منجوقی که اومدم بیرون، نه از منجوق کنارش، سوزنمو میبرم داخل. دیدید 2 تا منجوق انداختم، سوزنو میبرم داخل منجوق. ببینید باید 2 تا منجوق، اینو با دست کم درست میکنیم رج اوله. ببینید 2 تا منجوق کنار هم قرار میگیره. دوباره سوزن از پشت کار میبرم، از منجوق بنفش رد میکنم و از منجوق سفید هم ردش میکنم. یکم اینجا مشکلش رو من باید از دوربین نگاه کنم. خیلی منجوقم ریزه. من همیشه با منجوق درشت آموزش میدادم ولی اینجا متاسفانه گفتم اگه بخوام آموزش بدم باز باید خودم ببافم، خیلی سخت میشه. ببینید از منجوق سفید اومدم بیرون. دوباره 2 تا منجوق برمیدارم، دوباره از منجوق سفید کنار و از منجوق بنفش میرم پشت کار. دیگه از اینجا به بعد تمام تکرار بافت. یعنی الان اینو که انجام بدم دوباره همه بافت، یعنی الان اینو که انجام بدم دوباره همه بافتم همون تکرار میشه. ببینید نخو میکشم
منجاق هم خورده با دست این چند رج اول درست کنید دیگه بقیهش خودش درست میشه. دوباره از منجاق بنفشه پایین و 2 تا منجاق سفید. دوباره میرم بالا. این نیامد بیرون، دوباره باید از منجاق سفید هم ببرمش بیرون. خب ببینید از منجاق سفید هم رد شدم و بردم. دوباره 2 تا منجاق میندازم از منجاق سفید. از 2 تا منجاق سفید حالا فقط میام بیرون. ببینید اینجا دیگه از منجاق بنفش بیرون نمیام. از 2 تا منجاق پایین تر باید بیاین بیرون. دوباره با دست اینو درستش میکنم و از 3 تا منجاق سفید این طرف یکم با دست میتونید منجاق رو بدید کنار. ببینید راحت، فقط میخواد هر بار نخو بکشید. ببینید دوباره تکرار همین کار. 2 تا منجاق سفید برمیدارم. از 2 تا منجاق ببینید نخو از این منجاق که اومدم بیرون میبرم منجاق سمت چپ و از 2 تا منجاق میام پایین. همش بعد از 2 تا منجاق بیاین. باز این طرف که میخوایم برگردیم میشه 3 تا منجاق. ببینید چون یک منجاق هم جدید انداختیم دیگه. ببینید از 3 تا منجاق میام بیرون. اینطوری بافت خیلی سفت میشه. همینا تا بالا حدود 10 تا 12 تا منجاق بشه. الان من اینجا 12 تا منجاق شده طول بافتم. دوباره 2 تا منجاق انداختم. بعضی منجاق‌های خورده سوراخ‌هاشون کوچیک‌تره اذیت میکنه بکشین. فقط به حدی اگه دیدین واقعا گیر میکنه دیگه ادامه ندین چون نختون پاره میشه. دوباره از 3 تا منجاق میرم بالا. این بافتو تا بالا ادامه میدم. میگم حدود تقریبا حالا 10 تا 12 تا 14 تا هر چقدر دوست دارین بافتو ادامه بدین. ببینید دوستان 10 تا منجاق 2 تایی بافتم رسیدم به بالا. برای بالایی یه دونه منجاق میندازم. شما میتونید به جای این 10 تای من 12 تا ببافید ولی هر چقدر این تعداد بیشتر بشه این خیلی افتاده تر میشه. اون حالت ایستایی خودش از دست میده. یه دونه منجاق میندازم. ببینید من کارو برمیگردونم به پشت راحت ترم چون که منجاقا رو میخوام برگردونم از داخل منجاق آخر. یه دونه منجاق میندازم و از تمام این منجاق ها ببینید از تمام اینا سوزنم رو رد میکنم. حالا میتونم 3-4 تا رد کنم. دوباره ببینید یه خورده چون خیلی نخ رد شده یکم میخواد بکشید. ببینید این یه دونه منجاقیه. دیدین اینجا رو ببینید یه دونه منجاقیه. دوباره سوزن رو از بین منجاق هم رد میکنم. یه خورده اینجا کم، خیلی کم اذیت میکنه چون که دیگه از هر منجاقی 3-4 بار راحت نخ رد شد. ببینید رد میکنم و دوباره یک برگ دیگه همینطور دور تا دور کار میبافم. دیگه اینجا تکرار بافت همینیه که الان آموزش دادم. ببینید اگر مثل این بیرون نیومد این لازمه که با انبر دست بکشینش. حالا من گاهی با سر قیچی هم میکشم در میاد که اینجا همکاری نمیکنه. چرا قیچی من اثر کرد روش ولی دیگه مراقبه که منجاقا نشکنه. ببینید این بافت دوباره سوزن میاد از اینجا و تکرار همین بافتی میام از منجاق کنارش. ببینید یه منجاق کنارش و همین بافت دوباره تکرار میشه دور تا دور. این بافتو میزنم از همین 10 تایی دیگه. حواستون باشه دقیقاً اندازه هم باشه. دقیقاً اگر اینو 10 تا زدید کناری ها هم 10 تا
اینو انجام میدم تا بعد برگردم با ادامه آموزش. سلام خدمت هنرجویان گل کانال سوزن پیچ. ببینید من ادامه بافت رو انجام دادم. حالا میخوام برم ردیف پشت مثل این یه دونه بلندتر ببافم. ببینید دوستان من حالا اینو فعلا برای نمونه بافتم چون میخوام فقط آموزششو خدمتتون توضیح بدم، چون بافتشو گفتم. ببینید نخ از پشت کار رد میکنم. حالا میام ببینید بین این دوتا بافت میبینید، بین این دوتا بافت سوزن از این منجوق میبرم داخل. خب ولی دیگه اینجا خیلی به زور رد میشه چون مدل اصلی اینو بافته بود. من فقط الان میگم خدمتتون توضیح میدم. ببینید از این منجوق که با سوزن علامت میزنم، سوزن رو میبرم داخل، دوباره دوتا منجوق میندازم و دقیقا عین همین میبافم. فقط دقت کنید که اینجا 12 تایی بافتم، باید اینو بلندتر ببافید. ببینید چون پشته اینو میتونید 14 تایی یا 15 تایی ببافید. پس دقیقا میام بین این دوتا، یعنی بین این دوتا بافتی که انجام دادم، از این منجوقه که از سمت چپ این خونه سفیده است میگیرم، از منجوق سمت از منجوق سمت راست این سفیده از این پایین بنفشه میگیرم و به این اتصالش میدم. دقیقا مثل این یه دونه 15 تایی میبافم. دور تا دور بافت از این انجام میدیم. ولی چون دیگه منجوق من شماره 11 خیلی به سختی رد میشه، من اینو انجام نمیدم. مدل اصلی که من جای دیده بودم این منجوق که کار کرده بود شماره 8 بوده که این پشت رو دوباره کار کرده. ولی یه راه دیگه داره که میتونید ببینید سوزن از پشت کار، سوزن رو ببینید از پشت کار رد میکنید. ببینید بین بافتم و بین این نمد، ببینید سوزن از اینجا در اومد، میتونید اینجا بافت رو انجام بدید. میبینید سوزن رو از اینجا میاریم به خاطر بافت اینجا راحت تر بشه و راحت سوزنم رد بشه. یه خورده بافتم اونجا سخت تره. حالا من اول آموزش براتون میزنم از منجوق 8. ببینید میام بین این دوتا سوزن رو رد میکنم. الان دوتا منجوق انداختم میبرم پشت کار. این جلو راحت تره بافتو بزنید. ببینید دوتا ایجاد شد. ببینید دوتا دقیقاً بین اون دوتایی انجام شد. با سوزن رو رد میکنم و میارم دقیقاً مثل همین بافت انجام میدم. حالا اگر خواستید این جلو رو هم بزنید باید اینو کوتاه‌تر بزنید. این آموزش رایگان بود و مخصوص کانال سوزن پیچه. امیدوارم از آموزش راضی باشید. عذر میخوام یه خورده برای زوم اذیت میکنه. بعد ببینید من بافتمو که انجام دادم اینجا یه دونه منجوق تکی موند. حالا شاید برای شما بمونه شایدم نمونه. اگر خواستین اینو مدال گردن بند کنید اینجا میتونید یه دونه حلقه دوخت بزنید و بهش زنجیر وصل بشه. اگرم نخواستید همینجا از این یه دونه منجوقیه میتونید یه دونه حلقه رد کنید و بهش زنجیر رد کنید. اگرم بخواید که اینو سنجاق سینه کنید که توی آموزش‌های قبلی رایگان کانال سوزن پیچ نصب سنجاق سینه رو خدمتتون آموزش دادم که اونم رایگانه. امیدوارم از آموزش راضی باشید. خدا نگهدار.